اگه برای محاسبه حجم معاملاتتون مشکل دارید، توی این ویدیو یک ربات رو برای شما تشریح میکنم که چطور باهاش کار بکنید. فایل‌هاش رو هم توی کانال تلگرام میذارم. پس این ویدیو رو از دست ندید و تا پایان ویدیو با من همراه باشید. به کانال یوتیوب FX رود خیلی خوش آمدید. ما امروز میخوایم یک ربات محاسبه‌گر سایزینگ معاملات شما رو توضیح بدیم. این ربات بسیار بسیار کار کردن باهاش راحت هست. هم برای متاتریدر 4 هست و هم برای متاتریدر 5 هست. فایلاش رو توی کانال تلگرام که توی دیسکریپشن این ویدیو هست قرار میدم. میتونید برای متاتریدر 4 و متا 5 استفاده بکنید. کاملا شبیه هم هست. این رو من برای متاتریدر 4 توضیح میدم. اگر سوال یا مشکلی داشتید حتما توی کامنت ها بپرسید تا توضیحات بیشتری رو خدمتتون عرض بکنم. خب اولین کار این هست: شما این آتو تریدینگ رو توی متاتریدر 4 و توی متاتریدر 5 الگو تریدینگ رو فعال بکنید. این دکمه در واقع زمانی هست که شما میخواید از ربات ها استفاده کنید که همیشه باید روشن باشه تا اون ربات به صورت اتومات کارش رو انجام بده و بیاد دیتا ها رو از روی متاتریدر بخونه و خروجی هاش رو به متاتریدر اعمال بکنه. خب برای این کار چی کار میکنیم؟ ما ارزم به حضورتون میایم توی منوی فایل، اوپن دیتا فولدر رو باز کنید. اون فایلی رو که توی کانال تلگرام قرار میدم میایید توی فولدر MQL4 برای متاتریدر 4 و برای متاتریدر 5 هم MQL5 هست اسمش. این رو باز کنید. یک فولدر هست به نام Experts. این فولدر رو هم باز کنید. فایل هایی رو که دانلود کردید اگر برای متاتریدر 4 هست، فایل های مربوطه رو بیایید اینجا کپی کنید و اگر برای متاتریدر 5 هست باز فایل های مربوط به متا 5 رو اینجا باید کپی کنید. خب این دوتا فولدر هست که برای شما قرار خواهم داد. ما الان متاتریدر 4 رو میخوایم این اکسپرت رو روش کپی بکنیم و ازش استفاده کنیم. هم متاتریدر 4 هست و این هم برای متاتریدر 5 هست. برای متاتریدر 4 این فولدر پوزیشن سایزر رو به صورت کامل میتونید اینجا کپی بکنید که داخلش 4 تا فایل هست. این 4 تا فایل رو میتونید هم کلیک راست کنید کپی بکنید و بیاید اینجا پیستش بکنید، یا میتونید بگیرید همه رو درگ اند دراپ کنید بندازید توی این فولدر. به هر حال اون فولدری رو که دانلود کردید به صورت کامل میایید فایل هاش رو توی این مسیری که عرض کردم، یعنی در مسیر روی خود متاتریدر مجدد نگاه کنید. میایید توی منوی فایل، اوپن دیتا فولدر، فولدری هست که بسیار ما باش کار داریم برای اندیکاتورها و ربات ها و اسکریپت ها. همیشه داخل این فولدر میایم فایل ها رو میریزیم. اومدیم توی این اوپن دیتا فایل و فولدر MQL4 رو باز کردیم، رفتیم توی اکسپرت ها و فایل ها رو کپی کردیم که اینجا میبینید کپی شدن. خب بقیه فولدرها رو میبندیم، میریم سراغ عرض شد که الان این چارت طلا هست. ما میریم سراغ اکسپرت ها و اکسپرتی رو که کپی کردیم میخوایم اینجا فعالش بکنیم. فراموش نکنید که این آتو تریدینگ توی متاتریدر 4 و الگو تریدینگ توی متاتریدر 5 باید حتما فعال باشه. اگر قرمز رنگ بود غیر فعال، باید روش یک بار کلیک کنید تا این به رنگ سبز در بیاد. خب کافی هست منوی نویگیتور رو بیارید، کنترل رو بگیرید، حرف N رو بزنید، منوی نویگیتور میاد. توی منوی نویگیتور یک بخش به اسم Expert Advisors هست. اینجا اضاف نشده. کاری که میکنی دو تا کار میشه انجام داد. راه اول اینه که متاتریدر رو وقتی که
فایل ها رو کپی کردید بیاید و ببندید و دوباره باز کنید، یا اینکه روی همین اکسپرت ادوایزرز کلیک راست کنید. یک گزینه رفرش داره. الان اگر این گزینه رفرش رو من بزنم اون پوزیشن سایز میاد. اگر این اتفاق نیفتاد الان اینجا اضافه شد، پوزیشن سایزر اضافه شد. اگر این اتفاق نیفتاد متا تریدر رو ببندید و دوباره رانش کنید. خب پوزیشن سایزر اومد اینجا، کلیک چپ رو میگیرید با موستون و درگن دراپ میکنید وسط صفحه. خب ما دیگه کاری با این بخش نداریم. حالا بعد از اینکه این رو بستم نویگیتور رو هم میبندم. خب اینجا از about اگر یک نگاهی بندازید این یه سری توضیحات داره، سعی کنید بخونید. اولین نوتش اینجا چی هست؟ گفته اگر دکمه تی رو بزنید میتونید ترید انجام بدید و اون تریدتون رو فعال بکنید. یعنی یک شورتکات هست برای باز کردن معاملاتی که خیلی به ما کمک میکنه و میتونید ریسکاتون رو باهاش تنظیم بکنید که با چه ریسکی معاملاتتون رو باز کنه. این بخش کامان DLLش رو هم فعال بکنید و میایم اینجا این بخش اینپوت ورودی ها هست. خب یه مقدار این رو من بزرگ کنم که ببینید. خب کلی تنظیمات داره و کلی آپشن داره که میشه ازشون استفاده کرد. من اونهایی رو که نیاز هست توضیح میدم خدمت شما. لیبل خود TP ها هست که TP و SL هست که این رو میخوایم که نشون بده چقدر این فاصله داره و بقیه مواردی که حالا اینجا فالس هست اونهایی که نیاز هست رو من توضیح میدم که شما فعال بکنید. خب این گزینه دوم رو هم میتونید از حالت فالس تغییرش بدید به ترو. چه کار میکنه؟ درصد ریسک رو اینجا کنار اون SL به شما نشون میده. گزینه دوم رو هم میتونید فعال بکنید، ریسک بریوارد رو به شما نشون میده. یعنی اینها پارامترهای اضافه ای هستن که میتونید فعال یا غیر فعال کنید. در حالت دیفالت اینها غیر فعال هستن که شما میتونید اینها رو فعال کنید. یعنی هم درصد ریسک رو کنار SL بهتون نشون میده، هم علاوه بر در کنار TP اون درصد سود به علاوه ریسک به ریوارد رو هم به شما نشون میده. خب این گزینه برای کسانی هست که TP و SL شون رو میان بر اساس ATR مشخص میکنن. اگر راجع به ATR اطلاعات تکمیلی میخواید و میخواید بدونید چی هست، از لینکی که الان گوشه سمت راست تصویر هست میتونید به صورت کامل راجع به ATR اطلاعات کسب بکنید. ما این رو فعال نمی کنیم، ولی اگر توی استراتژیتون استفاده از ATR هستش میتونید این رو فعال بکنید و بیارید روی وضعیت true. خب این رنگ SL هست که معمولا من توی آموزش هام SL ها رو به رنگ قرمز نشون میدم، قرمزش میکنیم. TP رو به رنگ سبز همیشه مشخص میکنم و میتونید یکی از این رنگ های سبز رو استفاده کنید. فونت لیبل ها و اون اطلاعات اضافه‌ای که اینجا بود میتونید فونتش رو کم یا زیاد کنید. همین 13 فعلا ما نگرش میداریم و خود نوع فونت از مثلا چه فونتی هست، اینها در حقیقت آپشن هایی هست که میتونید شخصی سازی کنید. این تری همون رنگ آبی نگرش میداریم، رنگ 3 تا خط برای ما میندازه، پس خطی که نقطه ورود رو به ما میده برای این تری آبی هست. TP رو اومدیم رنگش رو سبز کردیم و SL رو هم قرمز. اینا رو هر جوری که خودتون دوست دارید میتونید مشخص بکنید. اینها لیبل ها هستند، لیبل های TP و خدمت شما عرض کنم SL و
نقطه ورود. ولی خود رنگ خطها رو هم به همون رنگ مشخص میکنیم. رنگ استاپ لاس رو باز میایم قرمز میکنیم. اونها لیبل ها بود، استاپ لاس رو قرمز، یعنی بالایی ها لیبل ها و نوشته های بودن، مثل این اطلاعاتی که این بالا عرض کردم. تی پی رو، تیک پروفیت، خطش رو به رنگ سبز اومدیم مشخص کردیم. و حالا به صورت خطچین باشه یا سالید باشه، اینها رو هم میتونید مشخص بکنید. تی پی رو من همه رو به صورت دات یعنی نقطه مشخص میکنم. استاپ لاس هم به همین ترتیب و برای تی پی هم این رو هم دات میکنم. یا اگر خواستید تفکیک ایجاد بشه، مثلا استاپ لاس رو به اصطلاح خطش رو فرض کنید مثلا دش و دات بذارید. اینها دیگه دست خودتون هست و ضخامت خود خط رو میتونید اینجا تغییر بدید. و ما بقیه تنظیمات، وقتی که اون پنجره محاوره‌ای این اکسپرت باز شد، ازتون میپرسه که میخواید دیفالتش برای معاملات لانگ باشه یا شورت باشه. میتونید این رو تغییر بدید بنابر اون معاملاتتون. فرض کنید یک توی تایم فریم بالاتر اومدید و میخواید فقط معاملات لانگ انجام بدید یا معاملات فرضاً شورت انجام بدید. این رو میاد تغییر میدید که حالت دیفالتش به چه صورتی باشه. میتونید با این دوتا گزینه استاپ لاس رو و تی پی رو بیایید و روی اون نقاطی که میخواید مشخص بکنید از قبل و به صورت دیفالت اینها رو تعریف بکنید. برای اینتری هم حالت اینستنت و پندینگ میتونید مشخص بکنید دیفالتش به چه صورت باشه توی اون پنجره محاوره‌ای که در ادامه ظاهر خواهد شد، که من این رو روی پندینگ قرار میدم و بقیه موارد مهم رو هم دونه دونه توضیح میدم. مورد بعدی همین خطوطی که بالاتر عرض کردم، استاپ لاس و تی پی و بقیه موارد، این رو در حالت دیفالت میگه به صورت فعال باشن که ما این رو فعال نگه میداریم و میخوایم روی چارت به ما این رو نشون بده. در این گزینه خطایی که برای استاپ لاس و تی پی هستش، اینها رو میگه به صورت انتخاب شده باشه که در همین وضعیت ترو باشه. اگر از ATR استفاده میکنید اینجا میتونید دیفالتش رو مشخص کنید که روی 14 باشه یا روی چه پریودی باشه. و بقیه موارد هم مربوط به ATR هستن که میگه ATR میخواید مثلا در چه ضریبی ضرب بشه برای SL و برای TP، که از اینها من میگذرم و بقیه مواردی که مربوط به ATR نیست رو توضیح میدم. کمیسیون رو اینجا میتونید در نظر بگیرید که فرضاً توی این حساب معاملاتیتون فرضاً به ازای هر لات مثلا چقدر کمیسیون میگیره. فرضاً روی طلا به ازای هر لات مثلا $6 از شما کمیسیون میگیره، فرضاً این بروکر. اینجا هم مهم هست که اون بالانس یا ایکویتی یا بالانس CPR رو مشخص میکنه. بالانس که واضح هست، اون پولی هست که مثلا در اینجا اگه باز بشود که فعلا غیر فعاله، حالا جلوتر این رو توضیح میدم. وقتی که میخواد ریسک رو حساب کنه، میاد و بر اساس بالانس یا اکویتی یا بالانس منهای اون ریسک معاملات بازتون این رو محاسبه میکنه که من معمولا روی این حالت بالانس و ریسک در نظرش میگیرم. یعنی وقتی میگم 1% ریسک بکن، اون 1% رو بالانس رو منهای ریسک معاملاتی که باز هستن خواهد کرد.
و ریسک اولیه به صورت دیفالت مثلا 1% باشه، 0.5% باشه، 2% باشه. اینها رو میتونید اینجا تنظیم بکنید. گزینه‌های بیشتری هم داره و آپشن هایی که شما میتونید شخصی سازی کنید که من از اونها میگذرم. ولی آیتم دیگه ای که در حقیقت مهم هست، میتونیم اسلیپیج ها رو اینجا در نظر بگیریم که اگر خواست معامله ای باز بشه، چنانچه اسلیپیج ایجاد شد روی نقطه ورود شما، اگر اسلیپیج زیادی اگر خواست ایجاد بکنه، چون بروکر از شما اون لحظه میپرسه و به صورت اتومات این برای شما ظاهر میشه، فرضاً معامله پندینگ میخواید باز کنید یا میخواید به صورت اینستنت وارد بشید روی یک نقطه خاص. در اون لحظه اگر اسلیپیجی ایجاد شد، میتونید اون مقدار رو مشخص کنید، بگید مثلا بالفرض 10 پوینت حد اکثر اسلیپیج قابل پذیرش هست، یا اینکه اسپرد اگر در زمان فرضاً خبر خواست زیاد بشه، اینجا مشخص میکنید. مثلا اینجا الان اسپرد ما 16 است. فرض کنید اگر خیلی تایم خبر بود یا به هر دلیلی خواست معامله شما باز بشه، ماکسیموم اسپرد رو اینجا مشخص میکنید. مثلا میگید من تا 23 اسپردم اگر شد، معامله‌ام رو باز کن، اسلیپیج هم ماکسیموم 10 تا باشه فرضاً. اینها رو به صورت آپشنالی میتونید برای خودتون مشخص کنید و سایر موارد هم آپشن هایی هست که به ما میده. این گزینه هم خیلی مهم هست، بذارید در وضعیت ترو باشه. وقتی که میخواد معامله ای رو باز کنه، از شما یک تاییدیه میگیره، یک کاج باز میشه. اگر اوکی کنید، در اون صورت معامله باز خواهد شد. این گزینه هم خیلی گزینه مهمی هست. میتونید تریلینگ استاپ برای خودتون تعریف کنید که مثلا با فاصله فرضاً 20 پیپ به عنوان مثال، اگر عرض شود که رفتید توی سود، این استاپ لاستون جابجا بشه و تریل بشه. یا برای بریک ایون میتونید اینجا مشخص کنید که با چه فاصله وقتی بریک ایون اتفاق افتاد بیاد و برای شما بخشی از معامله رو ببنده و اصطلاحاً بریک ایون اتفاق بیفته. اینجا میتونید مشخص کنید که تی پی چند برابر SL شما باشه، که اینجا فرضاً به عنوان مثال در حالت دیفالت من این رو 3 میذارم که تیک پروفیت رو خودش 3 برابر استاپ لاس در نظر بگیره. به عنوان مثال میتونید چند تا تی پی استفاده کنید توی این و اینجا تیک پروفیت نامبر هست. میتونید مثلا، من معمولا خودم سلک وارد میشم، با سلک 3 تا تی پی مشخص میکنم اگر اون استراتژی این اجازه رو به شما بده. و تنظیمات فوق العاده عالی داره و میتونید از تک تک اینها استفاده کنید. چنانچه برای هر کدومش سوالی داشتید میتونید توی کامنت ها بپرسید تا من توضیحات لازم رو بدم. تنها چیزی که اینجا باقی مونده و خیلی مهم هست، توی تب اول هم داشتیمش، اینجا این حرف تی توی اینپوت ها یک هات کی برای شما مشخص کرده که میتونید از کلیدهای کنترل و شیفت هم در این استفاده کنید. میتونید با زدن دکمه تی اون ترید مورد نظرتون رو فعال بکنید. خب من این رو میتونم بیام اوکی کنم. اگر خواستید به وضعیت دیفالتش برگردید، این ریست رو بزنید. خب این رو وقتی اوکی میکنم، یک پنجره محاوره‌ای اینجا باز میشه، چند تا تب داره، روی هر کدوم بزنید حالتهای مختلفی رو نشون میده. ببینید اینجا الان اون تنظیماتی که من نشون دادم، یه مقدار کوچولو کنیم این رو. خب تی پی رو اینجا مشخص نکرده، چون توی اون تنظیمات قبلیمون این رو به اصطلاح مشخص نکردیم، ولی میتونیم از پنجره اول مین
میتونیم بیایم و این موارد رو مشخص بکنیم. فرضاً حالا من هیچ تحلیلی ندارم، فرضاً شما میخواید توی این نقطه وارد بشید به صورت عرض شود که اینستنت باشه. فعلا به صورت اینستنت میخواید یک معامله شورت انجام بدید. تک پرافیت رو هم سه تا تک پرافیت براش در نظر میگیرید و این معامله رو شما میایید کافی از حرف تی رو بزنید براتون فعال میکنه. این نقطه ورود هست، چون به صورت اینستنت این رو قرار دادم داره با قیمت جاری جابجا میشه. این رو ببندیم که ببینید 3 تا تی پی اینجا من مشخص کردم که تی پی ها رو دقت اگر بکنید، تی پی اولم روی مثلا اینجا 9 هست، میتونید اینها رو جابجا بکنید. این تی پی روی تقریبا 3 هست، فرضاً تی پی 3 رو فرضاً مثلا بیارید اینجا. تی پی های اینا بر اساس استراتژیتون باشه. تی پی های بعدی هم به این صورت. خب من میخوام فرضاً این معامله رو ست کنم. درصد ریسکم 1% هست که اسپرد رو چون من اومدم ازش کسر کردم و برای تی پی هم ببینید دقیقاً روی 3 نیومده بود فرضاً، یا کمتر از 1 بود، به خاطر این اسپرده بود که اسپرد رو اومد و عرض شود که لحاظ کرد. حالا به عنوان مثال ما اینجا حرف تی رو اگر بزنیم از همون سوال میپرسه و معامله رو فعال میکنه. خب دکمه تی رو ما زدیم و این فعال شد. 3 تا اگر اینجا دقت بکنید این رو میتونید مینیمایز کنید بندازید پایین. ببینید کنارش ما هدفمون معامله نیست. اینجا 1% اومدیم ریسک کردیم، ولی ببینید کمتر از 1% بود در ابتداش. این خط آبی در واقع قیمت جاری هست. میتونید همزمان این تی پی ها رو یه مقدار جابجا بکنید و اگر دقت بفرمایید اینجا مشاهده میکنید متاسفانه جلوتر مشکلی داشت فعال نشد نقطه ورودمون. ولی مثلا میگم فرض کنید بر اساس اون معاملاتی که دارید میزان تی پی ها رو خودتون مشخص میکنید و بر اساس تنظیماتی که توی این عرض شود که اکسپرت هست میتونید کارتون انجام بدید. فقط نکته‌ای که باقی مونده و باز تکرار میکنم، باید این آتو تریدینگتون فعال باشه. نکته خاص دیگه ای نداره. فایل ها رو توی آدرسی که در بخش دیسکریپشن هست برای شما قرار میدم و امیدوارم که بتونید نهایت بهره رو ببرید. فقط نکته مهم اینجاست که میزان سایز پوزیشن ها هم اینجا کنارش مشخص هست، منتها اینجا چون اینقدر کم هست دیگه به صورت سفلات نشون داده، چون بالانس $1000 از یک حساب دمو هست برای آموزش. این رو ما آماده کردیم، ولی مثلا اینجا 2 لات اگر دقت بکنید 2 لات نشون داده. کمیسیون ها رو اینجا دقت بکنید، کمیسیون رو هم در نظر گرفته. اینی که 1/2 هست میزان اعشارش در واقع به صورت همخونی نداشته، ولی الان ببینید مثلا خودش دیگه به صورت اتومات اگر به تی پی 1 برسه پوزیشن رو میبنده. ببینید پوزیشن بسته شد، یکی از معاملات پوزیشنش بسته شد. ما میایم توی این اکانت هیستوری میبینید که $2.78 تی پی 1 مون زده شد و میبینید از تی پی 1 یه مقدار باز برگشت. بقیه تی پی ها رو هم باز اینجا میتونیم مشاهده کنیم. تی پی برگردیم به اینجا، ما بقیه تی پی ها هم اینجا مشخص هستش. فقط یک نکته اضافه کنم، ببینید کنار این تی پی 2 خطچین در واقع قرمزی هست. تی پی 1 اینجا که بود اون خطچین در اینجا بود، یعنی این خطچین قرمز زیر این خط سبز وسط هست، شما نمیبینیدش. خب این خطچین قرمز در حقیقت داره چی رو نشون میده؟ داره نشون میده که اولین تی پی
و نزدیک به تریدمون این هست. اون خطچین سبز بالا هم که تیپی 1 بود و زده شد اون دیگه بسته شد تریدش و میبینید کنارش چیز خاصی نمیاره، ولی این تیپی 2 خطچین الان کنار این هست. اگر تریل استفاده میکردیم این خط قرمز استاپ لاس هم باهاش جابجا میشد، ولی من الان فرضاً به صورت دستی خودم این رو میارم در این وضعیت قرار میدم. خطچین استاپ لاس اولی هم هست، ولی الان استاپ لاس هم رو جابجا کردم، آوردم روی 23.39 قرار دادم و این رو جابجا کردم. اگر برگرده دیگه به نوعی بریک ایون شده. میتونید هم دستی از همینجا ببندید دیگه، ولی مزیت خوب این در واقع اکسپرت این بود که ما میتونستیم سایز معاملاتمون رو به راحتی باهاش مشخص بکنیم و الان 2 تا تیپی هم با 3 تا تیپی این رو اومدیم و باز کردیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره که لایک کنید و اگر سوالی داشتید هم کامنت بذارید. خدا نگهدار.